یوهو باز من اومدم. درخواست زیاد بود اینم از ویدیو. سلام دوستان، چطورید؟ اومدم با یه ویدیو دیگه. خیلی درخواست بالا بود، ببخشید. گفتیم تامنیل براتون بذارم. خب بعضیا تامنیل میذارن، خودم نگاه کردم بعضیا تامنیل میذارن کامل نیست، حالا بعضیا واقعا دمشون گرم خیلی خوبم میذارن. حالا من براتون گذاشتم که دیگه مشکلی نشه. شما اول برای کار یک دونه عکس انتخاب میکنید. حالا من برای بک‌گراندش، حالا من یه دونه همین برای اون ویدیو اینو انتخاب. اینجا حالا من میخوام نمونهشو براتون نشون بدم دیگه. حالا خیلی اون چیزی که میخواین در نمیذاری، سبکشو بهتون میگم. اینجا تیک لب فارسی که وقتی داخل کامنت رو برای من بنویسین، تگ چنل تلگراممون رو براتون میذارم. حالا اینجا مثلا میزنیم متن خودتون رو تو دوست جمله چرا وارد میکنه رو متن دو سه جمله هر چقدر دلت بخواد. اگر مثلا سختتونه میخواین چند تا ویدیو رو چند تا متن رو پشت سر هم تامین کنین، میتونین یکی رو درست کنین به همون سبک، فقط رنگش رو بخواین عوض کنین میتونین از یه دونه متن رو کپی کنین. حالا اونم بهتون آخر ویدیو میگم. اون چند داخل چند تلگرام وقتی کامنت هم اگر داشتید که چه بهتر. اینجا فونت رو وارد میکنین. اینجا من بذارم ساده بگم، یه تصویر یه خطی دورش میاد برای اینکه قشنگ‌تر بهتون نشون بده. نگاه کنید، میتونید تو هر راستایی بذارید. اول که میگیرید معمولا برای شما خاکستری، خودتون مشکی یا هر رنگی دلتون میخواد بده. یه سایه که زیاد لازم نیست بذارید. خب اصلش همینه. بفرمایید، خیلی ساده. اینجا صفحه نورش رو میخواد کجا بذاریم؟ من اینجا میذارم. از این به پایین هیچ کدومش لازم نیست. اگر ویدیوتون مثلا ویدیوهای کوتاه برای چیز بود میتونید اضافه کنید، ولی نیاز به سایه داخلی هم اگر خیلی کنجکاو شدید میتونید یه رنگ که به مال خودتون ربط داره رو بذارید داخلش. میذارم واردش کنید. اینجا میتونید هر سبکی بدید. من اینجا یک ذره بدید تمومه. بعدش از اینجا قلم رو انتخاب کنید. بعد اینو بذارید روی شو تاریش هم بذارید. اینو فقط فعال کنید. صافی هم بذارید. بعد اینو بزنید. زوم میکنه دیگه. بعد اینو یه مقدار بزنید. حالا من الان چیز دارم بعد وقت مثلا میگیرم خیلی راحت درستش میکنم. پیشتر فارسی اینجا مثلا سخت پیش ولی خب من داخل چنل براتون گذاشتم. بعد از اینجا میتونید هر ریزی واردش کنید. مثلا اینو اوکی بردارید اینو بزنید روش. بعد از داخل گالریمون یه ویدیو مثلا یه تصویر برای نگاه کردن روش. الان من مثلا اینو داخل یکی از ویدیوهام استفاده کرده بودم ازش. حالا کلا اینو بزنید. الان اینو بزنید صفحه یا وقتی اوکیش رو بزنید خودش براتون برش. مثلا این چی که بکنید اینجوری فهم خودش درست. مثلا
خیلی راحت می‌تونی درست کنید. فقط باید یکم زمان بذارید براش. زمان گذاشتن نگاه کنید. اگر میخواید ویدیوتون خوب در بیاد، من دارم این ویدیو میگم، این باید اینقدر زوم رو بالا ببرید، زوم بهترین حالت همینجوری با آب و تاب بزنید. فقط وقتی میخواید بزنی اینو بزنی مثلا روی این دوستش رو بزنید، وایس سر بعد دیدید کار نکردید بزنید هر روش ادامه بدید. اگر از این ویدیو جمله رو براتون می‌نویسم، حتما که یادتون باشه من همچنین ویدیو رو داشته باشید، حتما فالو کنید، حتما لایک رو بزن که یه روزی شاید من لازم داشتی یکی از ویدیوهامو برای هر نوع ادیتی ندید دیگران بگردی باید یاد بدن. خیلی راحت آموزش و رایگان در اختیار